در یک نقطه فروش سوزشواری در نزدیکی دانشکده صنعت در دوشنبه روز 28 اپریل ترکش روی داده است. سبب حادثه فعلا معلوم نیست. بنا به اطلاع خبرنگاران رادیوی آزادی چند نفر آسیب دیدند. پزشکان و ماموران آتش نشانی در جای حادثه هستند. گفتند آنها بعضی از کاربران نوشتند که یک بار چند ترکش روی داد و ماموران آتش نشانی دیرتر رسیدند. مقامات تا هنوز درباره حادثه و سبب‌های آن خبر ندادند. در تاجیکستان اکثر نقطه‌های فروش سوزشواری نزدیک به محله‌های اهالی نشین سوختند. در نتیجه سوختار یا ترکش این گونه مکان‌ها خانه‌ها ضرر دیده چندین نفر آسیب دیدند. یکی از چنین حادثه‌ها سال 2021 در نقطه فروش سوزشواری در ناحیه سینای پایتخت سر زد. در این حادثه کمش 29 نفر جراحت برداشتند. در پی چنین ترکش در سال 2017 در جماعت بوستانقلعه ناحیه کوشانیان ملک خان ملخ 35 ساله فوتید. 21 نفر با شمول کودکان و نورسان زخمی شدند. آن زمان اداره آتش نشانی و مقامات انتظامی ختلان گفته بودند که باید تمام نقطه‌های فروش سوزشواری در جایهای دورتر از محله‌های اهالی نشین ساخته شوند. ساکنان میگویند پیشنهاد کوچ دادن نقطه‌های فروش سوزشواری با سر زدن هر حالت سوختار یا ترکش به میان میآید، ولی بعداً به باد فراموشی سپرده می شود.